حدود 1400 سال پیش در پهنه وسیع صحرای کربلا واقعه‌ای رخ داد که نیمروزی از تاریخ را به ابدیت پیوند زد. این جدال نبرد میان سپاه اندک متشکل از 70 تا 145 تن از یاران و خاندان پیامبر اسلام به رهبری نوه گرانقدرشان امام حسین علیه السلام با لشکری انبوه و پرشمار بین 8000 تا 30000 نفر از سپاه عبیدالله ابن زیاد بود. اگرچه تنها چند ساعت به طول انجامید، اما پژواک این نیمروز حتی پس از گذشت 14 قرن همچنان در وجدان بشریت و جوامع مختلف طنین انداز است. در آن روز فراموش ناشدنی امام حسین علیه السلام نه تنها درگیر نبردی نابرابر بود، بلکه گواه و قربانی دردناکترین فشارهای روحی و جسمی شد. وقایعی چنان جانگداز که تحمل مشاهده آنها از طاقت هر انسانی خارج است. این روایت تلاشی است برای بازگویی این داستان بدون پرده از نگاهی عمیق‌تر تا ناگفته‌هایی از فداکاری و مظلومیت روز عاشورا برای همیشه زنده بماند. آغاز حماسه. صبح 10 محرم. سپیده‌دم 10 محرم سال 61 هجری قمری مصادف با 13 اکتبر 680 میلادی در حالی آغاز شد که دو سپاه در دو سوی صحرا روبروی هم قرار گرفته بودند. لشکر عظیم ابن زیاد مغرور از کثرت نفرات و در مقابل اردوی کوچک و ایمانی امام حسین علیه السلام و یارانش. همه چیز حکایت از جنگی قریب الوقوع داشت. امام حسین پس از اقامه نماز صبح سپاه اندک خود را که شامل 32 سوار نظام و 40 پیاده نظام بود به 3 دسته تقسیم کرد. فرماندهی یک گروه را خود به عهده گرفتند و 2 گروه دیگر را به زهیر ابن قین و حبیب ابن مظاهر سپردند. پرچم و علم سپاه نیز به برادر ناتنیشان شیر میدان کربلا حضرت ابوالفضل العباس سپرده شد. فریاد صلح در میان هیاهوی جنگ طلبی. در وجود امام حسین نه تمایلی به خونریزی بود و نه قصدی برای آغاز جنگ. ایشان بارها تلاش کردند تا با سخنرانی و نصیحت طرف مقابل را از این نبرد نابرابر باز دارند، اما دشمن سرمست از غرور لشکر بیشمار خود هیچ یک از پیشنهادهای صلح طلبانه ایشان را نپذیرفت. حتی نقل شده است که وقتی امام حسین برایشان سخن می‌گفتند با هلهله و سر و صدا سعی در خاموش کردن صدای حق داشتند. امام اما تسلیم نشدند. این بار گروهی از یاران خود را که در سپاه دشمن آشنایی داشتند فرستادند تا حقایق را برای آنها بازگو کنند و از ادامه این مسیر اشتباه منصرفشان سازند. تعداد بسیار اندکی از سپاهیان ابن زیاد تحت تاثیر این سخنان قرار گرفتند. برخی به سپاه امام پیوستند و برخی دیگر کلاً میدان جنگ را ترک کردند. اما اکثریت همچنان گوشهایشان را به روی حقیقت بسته بودند. عمر ابن سعد فرمانده سپاه دشمن با دیدن پیوستن هور و چند تن دیگر به سپاه امام به شدت نگران شد. برای جلوگیری از ریزش بیشتر نیروهایش با شلیک تیری به سمت سپاه امام حسین فرمان حمله سراسری را صادر کرد. شجاعتی وصف ناپذیر در برابر کثرت دشمن. طولی نکشید که تمام معادلات نظامی دشمن در هم شکست. سپاهیان ابن زیاد با شگفتی و وحشت مشاهده کردند که یاران اندک امام حسین با چنان شجاعت و دلیری بیمانندی در برابر 10,000 نفر
می جنگند که گویی خود دست برتر را دارند و روحیه بسیاری از آنان را در هم شکست. محدث قومی نقل می کند که در همین حمله اولیه که زمان زیادی هم نبرد، حدود 50 نفر از یاران امام حسین به شهادت رسیدند و در مقابل بین 88 تا 120 نفر از سپاهیان ابن زیاد به هلاکت رسیدند. عمر ابن سعد که متوجه بیمیلی برخی از نیروهایش برای ادامه نبرد گروهی شده بود، دستور توقف این مرحله از جنگ را داد و تصمیم گرفت که نبرد را به شیوه تن به تن ادامه دهد. او می‌خواست تنها آن دست از نیروهایش را که با تمام وجود خواهان جنگیدن با امام حسین بودند وارد میدان شوند. این تصمیم به نفع سپاه امام حسین نیز تمام شد، چرا که در نبردهای تن به تن مظلومیت یاران امام بیشتر آشکار می‌شد و آنها فرصت داشتند قبل از نبرد سپاه دشمن را نصیحت کنند. همین نبردهای تک به تک بود که جنگ را تا نیم روز به طول انجامید. در غیر این صورت خیلی زودتر پایان می‌یافت. نماز عشق در میان میدان خون. یاران امام حسین یکی پس از دیگری پس از کسب اجازه از امام با صلابت بی‌نظیر وارد میدان نبرد می شدند و در نهایت مظلومانه به شهادت می رسیدند. در این مرحله از جنگ و تا پیش از ظهر حدود 10 تا 155 نفر دیگر از سپاهیان امام حسین به شهادت رسیدند و از سپاهیان ابن زیاد نیز بین 20 تا 40 نفر کشته شدند. با فرارسیدن ظهر زمان نماز بود. امام حسین که برای نماز اهمیت ویژه‌ای قائل بودند دستور توقف جنگ را دادند، اما لشکر ابن زیاد این وقفه را نپذیرفت و دستور ادامه جنگ را صادر کرد. امام حسین به این تصمیم عمر ابن سعد بی‌اعتنایی کرد و با یاران اندک خود نماز ظهر را به صورت نماز خوف اقامه کردند. در حین نماز برخی از یاران امام در اثر حمله غافلگیرانه دشمن به شهادت رسیدند. یکی از این فداکاران سعید ابن عبدالله حنفی بود که هر تیری را که به سمت امام حسین پرتاب می شد با بدن خود دفع می کرد و در پایان نماز به شهادت رسید. قصه سقای تشنه لبان حضرت عباس. تشنگی طاقت فرسای کودکان در خیمه ها دل امام حسین و حضرت ابوالفضل را به درد آورد. آن دو تصمیم گرفتند با هم به میدان بروند تا راهی برای آوردن آب باز کنند. سپاه عمر ابن سعد میان آن دو فاصله انداخت، اما حضرت ابوالفضل بی‌اعتنایی کرد و خود را به فرات رساند. مشک را پر کرد، اما با وجود تشنگی شدید قطره‌ای آب ننوشید. او تصمیم گرفت برای بازگشت مسیر خود را به سمت نخلستان تغییر دهد، اما سپاهیان عمر سعد با تمام قوا راه او را سد کردند و پس از قطع کردن دو دستش او را به شهادت رساندند. لازم به ذکر است که در اکثر کتب معتبر به دندان گرفتن مشک توسط حضرت عباس و فرود آمدن عمود بر سر ایشان اشاره‌ای نشده است. امام حسین پس از شنیدن فریاد برادرش عباس در حالی که یکی از سخت‌ترین لحظات زندگیش را سپری می‌کرد، بر بالین برادرش حاضر شد و با او وداع کرد. تنهایی و آخرین فداکاری‌ها. نبردهای تن به تن ادامه یافت و یاران باقی مانده امام حسین نیز یکی پس از دیگری به میدان رفتند و به شهادت رسیدند تا اینکه امام تنها ماندند. در این لحظه ایشان به خیمگاه بازگشتند و امام سجاد را که در بستر بیماری بودند جانشین خود قرار دادند و یکی از دو انگشتر خود را که نشان امامت بود به ایشان سپردند.
سپس با خانواده خود خداحافظی کردند و با روی آزرده و جسمی آسیب دیده به سوی دشمن شتافتند. برخلاف نقل‌های اشتباهی که میگویند امام حسین چندین هزار نفر را کشتند، برخی حتی به ارقامی مانند 300,000 نفر اشاره می‌کنند که همگی نادرستند. طبق روایات معتبر ایشان کمتر از 10 نفر و در نقل دیگر نهایتاً چند 10 نفر از دشمنان را به هلاکت رساندند. امام در حین نبرد دائما صدای گریه و شیون خانواده‌اش را می‌شنیدند. به همین دلیل تصمیم گرفتند به خیمه ها بازگردند و فرزند شیرخواره خود علی اصغر را به سمت دشمن بیاورند و برای او طلب آب کنند. اما شمر به هر ملک تیرانداز ماهری در سپاهش بود دستور داد که کودک شیرخواره را هدف تیر قرار دهد و او را به شهادت برساند. پایان مظلومانه و آغاز ابدیت. امام حسین به نبرد خود ادامه دادند تا اینکه با تحمل 33 زخم بر بدن و لباسشان بر زمین افتادند. شمر ابن ذوالجشن به سوی بدن نیمه جان امام رفت و با نهایت قساوت و بی احترامی روی سینه ایشان نشست و سر مبارکشان را کاملا از تن جدا کرد. سپس سر را به شخصی به نام خولی ابن یزید سپرد تا برای ابن زیاد ببرد. در این نقطه تقریباً تمام جنگاوران سپاه امام حسین به جز امام سجاد به شهادت رسیده بودند. اما جنگ برای سپاه عمر سعد به پایان نرسید. به نقل برخی منابع نیروهایی از سپاه عمر سعد برای غارت به سمت پیکر شهدا رفتند. شخصی به نام بجد ابن سلیم کلبی برای دزدیدن انگشتان امام حسین دست و انگشتان مبارک ایشان را قطع کردند. پس از اتمام غارت به دستور عمر سعد 10 نفر از سربازان سپاهش مسئول شدند که سم اسب‌هایشان را نعلبندی کنند و سپس بر پیکر شهیدان کربلا از جمله خود امام حسین بتازند. آنها پیکرهای پر از جراحت و بی سر شهیدان را در هم شکستند، به طوری که وقتی برای گرفتن انعام نزد عبیدالله ابن زیاد رفتند به او گفتند که ما به شکلی بر بدن حسین و یارانش اسب راندیم که استخوان‌های سینه آنان نیز در زیر صبع اسبانمان مثل آرد نرم و پودر شد. در ادامه سرها را به نیزه ها زدند و برای عبرت دیگران همه جا گرداندند و در آخر نیز عمر سعد شمر را به همراه گروهی از سپاهش به سمت خیمه های امام حسین روانه کرد تا هرچه در آنها بود را غارت کنند، همه را اسیر کنند و چادرها را به آتش بکشند.